سلام من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. شاید خانم خیلی خوش آمدین، تشریف آوردین. شما مگه کرونا نداری عزیزم؟ نه خوب شدین؟ بله. شما چطور؟ حالتون خوبه؟ امیدوارم که حال تک تک شما هم خوب باشه. واقعا یعنی امیدوارم حالتون واقعا خوب باشه. از صمیم قلب امیدوارم خوب و سلامت باشه، چون دیدم بعضیا میگن بابا ولمون کن بذار بمیریم راحت شیم از دست اینا. نه عزیزان، نه شما خدایی نکرده بلایی هم سرتون بیاد، اینا اون دنیا ولکنتون نیستن. مدیر عامل سازمان بهشت زهرا گفت در شأن آرامستان مؤمنان نیست که تصویر خانم‌های مؤمن را به شکل کشف حجاب و بی حجاب روی سنگ‌های قبر حکاکی کنند. به هر حال عکس روی سنگ قبر میت که هیچی، این آلات سرگردانی که من میشناسم با خود میت هم تحریک میشن. یعنی حتی اگه یه روز عین تو این فیلم‌های خارجی آخر زمان بشه، واسه اینا زامبی و پلنگ فرق چندانی نداره. سعید قزنفری گفته در چند ماه اخیر 98 سنگ قبر که تصاویر مکشوفه داشتن جمع‌آوری و اصلاح شدند. همین اصلاح 98 سنگ قبر خودش نشون میده که اصلاحات تو کشور جواب داده و باید تشکر کرد از اصلاح طلبان عزیزی که ما رو از گشت ارشاد دور میدون رسوندن به گشت ارشاد توی قبرستون. ما گشت ارشاد خواهیم داشت برای مدیران. گشت ارشاد واسه مدیران که خیلی وقت داریم، فقط نحوه هدایت کردنشون یه تفاوت کوچیکی با گشت ارشاد مردم عادی داره. مردم عادی رو ون سوار میکنه میبره وزرا، مسئولین رو هواپیما سوار میکنه میبره کانادا و گاهی هم سایر کشورها. در حالی که امروز شاخص آلایندگی هوای تهران 118 و هوا برای گروه‌های حساس ناسالمه، ابراهیم رئیسی در نشست منطقه وزیران محیط زیست گفته آماده ایم تجربیاتمون از نحوه کاهش آلودگی هوا رو در اختیار سایر کشورها قرار بدیم. بزرگترین تجربه‌ای هم که در این زمینه داریم اینه که آلودگی هوا رو شاید نشه کنترل کرد، ولی میشه ازش استفاده کرد. متاسفانه همه جای دنیا شعورشون نمیرسه و فکر میکنن آلودگی هوا چیز بدیه و ضرر داره، در صورتی که اگه ازش درست استفاده بشه خیلی هم چیز به درد بخوریه. برنامه افطاری هنرمندان با رئیس جمهور ایران که قرار بود شب گذشته انجام بشه لغو شده. علت این امر گرد و غبار در تهران اعلام شده، اما روزنامه شرق گزارش داده 99% از هنرمندان به بهانه‌های مختلف از حضور در این مراسم خودداری کردند. مشکلات اقتصادی که تقصیر آمریکاست، مشکلات امنیتی که کار اسرائیل، گرونی هم که به خاطر جنگ اوکراین. تو این شرایط طبیعیه که آدم حساب نکردن رئیس جمهورم زیر سر دی اکسید کربن و ذرات معلق و گازهای گلخانه‌ای باشه دیگه. به عنوان کشوری که بزرگترین منابع انرژی پاک را در اختیار دارد، آمادگی دارد برای کاهش آلودگی‌ها و حفاظت از محیط زیست، تجارب و دانش زیست فناوری خود را در اختیار دیگر کشورها به ویژه همسایگان عزیز خود قرار دهد. مطمئنم خودشم که داشته از روش میخون نمیفهمه چی داره میخونه. دیدین که چجوری تجربیات و تجارب در حوزه محیط زیست؟ حالا تنها حوزه‌ای که شما توش تجربه کسب کردین همون حوزه علمیه قم که البته تجربیات مفیدی هم بوده، چون اون خورشید بیچاره هر چه قدم زور میزد تنهایی نمیتونست این همه رودخونه و دریا و دریاچه رو بخشک کنه. به کمک شما واقعا نیاز داشت. تظاهرات مردمی در اعتراض به وضعیت دریاچه ارومیه. معترضان میگویند کوتاهی مسئولان کشور این دریاچه را در آستانه یک فاجعه زیست محیطی قرار داده. آیا از کوتاهی مسئولان خود رنج میبرید؟ آیا به خاطر کوتاهی مسئولان دچار مشکلات اقتصادی و زیست محیطی شده اید؟ آیا کوتاهی مسئولان شما را ناراحت کرده است؟ ناراحت نباشید، به خدا کوتاهی از کلفتی خیلی بهتر است.
بذارید کوتاهی کنن. اینا کار کردنشون خیلی خطرناکتر از کار نکردنشونه. اعوجاج گنبد مسجد شاه اصفهان و دورنگ شدن کاشی‌های آن پس از 12 سال مرمت. پیش میاد دیگه. به هر حال این عزیزان در 40 سال اخیر تنها مرمت موفقی که روی آثار باستانی داشتن این بوده که هر کدوم تو اسمشون شاه داشته اون شاه رو تبدیلش کردن به امام، که این خودش خیزش بزرگی. البته ما یک خیزش هستیم برای نجات اقتصاد کشور. خیزید و خزارید که باقر خلبان است، از خیزش او خشتک ملت نگران است. ما یک خیزش هستیم برای جلوگیری از فقیرتر شدن مردم. ما یک خیزش هستیم که بیش از این مردم ما رو تحقیر نکنه. والا اینایی که گفتی خیلی هم دور از دسترس نیست، منتها فقط در یک صورت تحقق پیدا میکنه، اونم اینه که خیزشتون دست جمعی باشه به سمت سینه قبرستون. اون موقع همه مشکلات حل دیگه. ما به دنبال یک تغییری که به جای وعده دادن و حرف زدن به سمت عمل کردن و اجرای وعده های انجام نشده هستیم. خداییش ایشون هم هر وعده‌ای رو داده و هر حرفی زده رو تا جایی که تونسته عملی کرده. منتها واسه نوش. من 2 سال حبس تعزیری برای وحید اشتری، همون که اولین بار سیسمونی گیت را فاش کرد. پس این هی خیزش میکرد منظورش نوش بود؟ ولی عجب نوهی بشه این نوه. بچه‌ای که بند نافشو با حبس کردن بقیه ببرن، بزرگ بشه در چشاندن طعم شیرین عدالت کم کم یه پا خلخالی میشه واسه خودش. اون متهم شده که برای اتهام سیسمونی گیت مدرکی ارائه نکرده. خب دسترسی به مدارکش یکم سخته به هر حال، چون توی شورت نوه رئیس مجلسه. بگید هر موقع رید مارک پوشکش یا همون شورتش رو چک کنن، احتمالاً نوشته میدین ترکی. روسری رو آزاد کن. اون برداشتن روسری اکتفا نمیکنه. الان روسری رو زده رو چوب وایساده رو اون بلندی، فردا شورتش رو میزنه و میسه اون. بابا تو نگران به چوب کشیده شدن شورت بقیه نباش، نگران شورت خودت باش که هر لحظه ممکنه مردم بکشنش رو سر خودت. یعنی انقدر که سر اینا تو شورت مردم خود تشکیلات مردم اون تو نیست. باز اون هر از گاهی موقع دستشویی و همون میاد بیرون یه هوایی میخوره. اینا چجوری شبانه روز اون تو خفه نمیشن؟ بحث بعدی که لباس زیر بایستی لباسی باشد که مانع تنفس نباشه. والا لباس زیر ما که نهایت باعث عرق سوز نشدن میشه، چون ما با سوراخ بینی نفس میکشیم نه سوراخ جای دیگه. این حکیم‌های طب سنتی انقدر همه چی رو از پایین مصرف کردن دیگه جای دستگاه گوارش و دستگاه تنفسیشون جابجا شده، کلا سیستم ریخته به هم. ما به نسبت فساد کم داریم تو سیستم. به نسبت دقت کنید، گفت به نسبت، یعنی فساد بین این عزیزان مثلا نسبت به دار و دسته دون کورلئونه پدرخوانده یا نسبت به پابلو اسکوبار قاچاقچی کمه که اونم تازه خود فساد نیست، حسشه. غلام حسین محسنی اژه‌ای معاون قوه قضاییه گفته ادراک و احساس فساد در جامعه بیش از میزان واقعی فساد است. آره دیگه، 3000 میلیارد خاوری رو شما احساس میکنید پول کلانیه، دکل نفتی رو شما احساس میکنید چیز گنده ایه، 13000 میلیارد هلدینگ و املاک نجومی و حقوق نجومی اینا رو حس میکنید نجومیه، در واقعیت چرک کف دسته. ما یه ادراکی از فساد داریم، یه بحث فساد داریم، یه بحث ناکارآمدی وجود داره و ما این دوتا رو یکم از هم مفاهیمش رو باید جدا بکنیم. ناکارآمد این همه کار؟ دروغ که دزدی که میکنی، آدم که میکشی. والا این همه کاری که شما کردین در این چند سال خلافکارای محله لیاق شامپو هم نکردن. ما توی بحث ناکارآمدی خیلی زیاد داریم. عدم استفاده صحیح از منابع به شدت بالا داریم. در عدم استفاده از منابع، اگه منظورتون از منبع فکر و شعور و دانشه که ما بهش میگیم مغز، بله کاملا درست میفرمایید. اون منبع یه 40 سالی از همین جوری آکبند مونده، وگرنه منابع مالی و آبی و نفتی و گازی و طبیعی و معدنی که دیگه تهدیگش هم آنگوزمان کردید رفت.
رئیس جمهور از همه دستگاه‌های مسئول خواست تاکید رئیس جمهور بر بررسی سریع آخرین وضعیت سیل‌زدگان. رئیس جمهور به وزارتخانه‌های جهاد کشاورزی و سمت دستور داد. دستور رئیس جمهور برای کاهش سوانح و تصادفات. والا که حضور پرپکان بی تاثیر نبوده. این از اون سخنرانی اولش که زود تند سریع انقلابی مردم احساس شادی کردن، حداقل نیاز مردم به سریال کمدی رو کاملا برطرف کرده. آرایشگاه زیبا 2 سال توقیف بود. یک دلیلش این بود که اصلان غمخوار چرا قزوینیه. عجب، پس عارف قزوینی شانس آورد که تو دوره قاجار زندگی میکرد، وگرنه الان وزارت ارشاد محال بود ممنوع قلم و ممنوع کتاب و ممنوع شعر و ممنوع اسمش نکرده باشه. البته ایشون خودش هم انقدر با این مسئولان گرامی نشست و برخاست داشته، عین خودشونه. یه خانم اسمشو نبری از که اینطوری کلا میذاره این ریختی، بد ریخته، بد دهنه، خانم وزوزی. یعنی واقعا من چندشم میشه. دیگه وقتی هنرمند فیلمساز روشنفکر مملکت اینجوری به ظاهر هم نوع خودش توهین میکنه، طبیعیه یه مسئول بی سواد داعشی هم گیر بده به قزوینی بودن یه نفر دیگه. آقای خمارلو شعر فردوسی میخونه، نباید در بیار همه شعر فردوسی و درار. همین که گفتن فردوسی خونیشو درار خوبه. الان اگه بود که میگفتن به جای شاهنامه باید سلام فرمانده خونده بشه تو سریال، شما میساختی. تاریخ تمدن کیلو چند. اومدن اینجا لشکر اسکندر، دیده کرمانشاه همه پهلوانن، دیدم برای اینکه کم نیاره یه مجسمه هرکول زده، گفته آقا ما هم هستیم. یعنی اینجا رو که دیده انگیزه پیدا کرده که یه خورده خودش رو معرفی کنه. من کاری با این که این مجسمه اصلا 150 سال بعد از این داستانا ساخته شده ندارم. اینا اتفاقات روز مملکت رو عوض میکنن. میخوای ماجرای 600 سال قبل رو درست بگن؟ واسه من همین که این بابا این هرکول با اون هرکول پواره کاراگاه اشتباه نگرفته کافیه. فقط اینو باید راهنماهای ما بگن که عمرن این چیزا رو بلد نیستن. متاسفانه راهنماها چون یه مقدار سواد و مطالعه دارن نمیتونن زیاد چرت و پرت بگن و داستان تخیلی تعریف کنن. چرند گفتن کار راهنماها نیست، تخصص راهنما جماعته. این قضیه حجاب نه به ازدواج ربط داره، نه به هیچ حکومتی ربط داره، نه به هیچ شخصی ربط داره. این مسئله کاملا درونیه. به نظرم خیلی هم استایلیه که من دوستش دارم. حجاب من نو ارتباط به حکومت، نو ارتباط به همسر، نو ارتباط به هیچی، نو ربط anyway. یه مسئله درونیه. من فقط نمیدونم تو کدوم قسمت از درونش این همه تناقض رو جا داده. جمجمه‌شو که من مطمئنم خالیه. وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی در بیانیه‌ای اعلام کرد هر گونه استفاده از زن در تبلیغات ممنوع است. هر گونه استفاده؟ یعنی از این بعد روی اون پوسترهای فرزندآوری و ازدواج و تشکیل خانواده به جای زن قرار عکس مرد بذارین؟ فکر نمی‌کنید اینجوری یکم بدتر باشه؟ همون دیوار رو بکشیم بهتر نی؟ تصویر اشتباهی که ممکنه برخی مردم از آقای رئیسی در ذهن داشته باشن چیه؟ در واقع تخریبی که سال 90 انجام شد که ایشون بین زن و مرد دیوار میکشه، در صورتی که ایشون بین زن و مرد دیوار نمیکشه. پلی رو درست میکنه. پل؟ مهندس عمران هم شد؟ میذاشتین جراحیش تموم بشه بعد وارد صنعت ساخت و ساز میکردین بیچاره رو. خب با این فشار کاری معلومه پلی که بسازه با گوز یه مورچه میریزه پایین. من فقط امیدوارم کار در حد همین جراحی و پلسازی بمونه و به ورزش و فوتبال نکشه. فیفا برای اولین بار این جام جهانی نامه زده به ما که 4 ترک 90 ثانیه‌ای ما باید معرفی کنیم و اینکه بعد از گلزنی هم باید ما یه موسیقی خودمون رو بهشون بدیم. خب یه دونه که سالار عقیلی، یه دونه حامد زمانی، یه دونه که حتما سلام فرمانده، چهارمی هم یه موسیقی تلفیقی بین‌المللی انتخاب میکنیم که همه بفهمن. یه چیزی مثل این. I have a sincere question since when God's choice was an election from Adam to the best of creation, revelation after revelation. I'm the rejecter, you're the elector. انگاری خوردن بدجور
به پیسی، رفتن از قم تا واشنگتن دی سی، کافی نبوده آخوند فارسی، حالا زدن تو کار انگلیسی، کار انگلیسی، کار انگلیسی، کار انگلیسی. چی شد؟ شادی جان اینجوری نگه، من اونجا حالا من اونجا وای میسم، شما اونجا روی استیج وای میسم، فاصله زیاد اینجا بغل من دیگه. قربونت همینجوری نیا بشین دیگه. کرونا مگه نداشتی 2 هفته پیش؟ بابا 2 هفته پیش تموم شد. 2 هفته پیش بود؟ فرقی نمیکنه. اینو لطفاً این خواهش میکنم. این یعنی چی؟ چیزه؟ نه نمیخوام. این شیلد اجباریه. بزن میگم. نمیزنم. خواهش میکنم بزن. نمیخوام. که چی بزن لطفاً بزن. آخه چرا؟ بزن لطفاً. این چه لطفاً گفتنیه؟ میخوام خواهش میکنی داد میزنی یا هر چی دلت میخواد میگی بعدش؟ عزیزم این روش جدید و درستشه. وقتی خواهش میکنی و لطفاً اینا میگی دیگه هر چی که به هر قراره دیگه. بله ببین اصلا این واقعیته. چه باور نمیکنی همین جوریه. به زور با لطفاً و اینا میگن طرف این کار. بذار الان یه چیزی هم نشونت میدم. نگاه کن. کو اینا به زور کی اینجوری حرف میزنه ببینم. شما به شما چه ربطی داره؟ بفرمایید خواهرم. بفرمایید خانم محترم. به شما ربطی نداره. به من ربطی نداره. بفرمایید. خب شما جلوی چشمتون. بابا نه لطفاً میگم خواهش میکنم. هر چی دلت مگه خواهش حالیت نمیشه؟ بی خود میگه اصلا به تو چه ربط داره؟ من نمیخوام بزنم. چیز میشه ببینید. ببین شما خواهش و لطفاً و اینا حالیتون نمیشه. حالا درسته که ببین این جمله‌های الکی مؤدبانه رو استفاده نکن بعدش هر چی نه دیگه داشت مؤدبانه میگفت دیگه. دیدی خیلی مؤدب همون وایساده میگه خواهرم خواهش میکنم. دیدی چقدر مؤدب بود؟ چقدر خوب جوابشو داد خواهرم. خیلی خوب کرد. کیف کردم. دمش گرم. افتخاره. نه همه عواقب اینه که سرتون رو توی تنبون اشتباهی میکنید. این باعث میشه که هرچی لطفاً و خواهشاً التماس درخواست بکنید سرتون رها نمیشه از اون تو همینجوری بالاخره قطع میشه. نکنید سرتون رو در چیز میز. چقدر موضوعات تکراری و بی اهمیت شدن. همش گرانی و تورم و سیل و لغو کانسرت و گشت. دریغ از یک مشکل مهم و عمیق. جناب دکتر صابونچی امشب والیبال داره. میزبان هم خارجیه. آها این شد یه چیزی. اینا یه مقدار شورتشون کوتاه نیست؟ من داره مورمورم میشه. شما چطور آقای مهندس تحریک نژاد؟ خب این شد یه چیزی. آقای صابونچی حاج آقا سیخی پور گفتن گویا قاطی تماشاگرها چند تا خانم ایرانی با پوشش نامناسب هستن. ای بابا خب بگردید توی ورزشگاه چند تا آقای موجه پیدا کنید. کل بازی تصویر اونا رو نشون بدین. مردم با صدای گزارشگرم میفهمن چی به چیه. به جاش اینجوری از کمر جوان ایرانی صیانت میکنه. توی رفت و برگشت دیگه خودتو برمیگردونه. این خوبه؟ نه زدیق کرده آستین کوتاه پوشیده. این چطور؟ این که اصلا موهاش بلنده ژلم که زده. این فرقی هم که باز کرده یادآور یه عضو خاص بدنه. تحریک کننده است به نظرم. این دیگه اصلا مو نداره. نه دیگه در این حد بیمو هم جوانان ما رو یاد برخی بازیگرای کچل معلوم الحال خارجی میندازه. اصلا خوب نیست. خب مثل این که مجبورم خودم دست به کارشم قربان. خب خدا رو شکر اینم حل شد. فقط به آقای جنسی منش بگید خیلی روی سوراخ دماغش زوم نکنید. سوراخ دیگه به هر حال ممکنه یه عده رو تحریک کنه. چشم جناب صابونچی. فقط بین دو نیمه رو چی کار کنیم؟ اونجا رسما چند تا خانم میان میرقصن. چی پخش کنیم به جاش؟ فکر اینجاشم کردم. استریپ دنس ملی. کهکشان‌ها، زمین، خورشید، آب‌ها،
آفرینش آغاز. مشکل دیگه ای هم هست؟ نه فقط بازی که تمام شد اگه برنده بودیم چی پخش کنیم؟ نام جاوید وطن، صبح امید وطن. اگه باختیم چی؟ ایران اگر دل تو را شکستم، چیز نیست چیز میزان، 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 چیز میزان. آفرین که خودت زدی. جان خوشم اومد. لطفاً ماسکتو در نیار. ببین من چقدر ملایم میگم عزیزم. باریکلا، به خاطر سلامت خودت میگم و سلامت خودم. البته تستم نگاتیو شد. مطمئنی؟ من یادت باشم یه 2 هفته تست میکردی منفی در میومد. بذار چیز کن، برو سراغ مهمون آنلاین. چرا دور نمیشی بری اونجا مثلا؟ مهمون آنلاین کیه؟ مهمون آنلاینمون به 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 بذار بگم نمیشنوی. یکی از اساتید موسیقی آذری هستن ایشون. میخوایم باشون آشنا بشیم. استاد عارف. بفرمایید. خدمت استاد عارف حمیدی هستیم. سلام و درود. سلام عرض میکنم خدمت شما شادی خانم عزیز و آقای سینای گلمون. در خدمت شما هستیم. خیلی ممنون استاد. بفرمایید از کارهایی که انجام میدین. من توی اینستاگرام دیدم واقعا یک ساز بسیار زیبا اولا که شما استفاده میکنین و بسیار خوش صدا. اون ساز رو معرفی کنین چون فکر میکنم که خیلیا از مخاطبای ما میخوان بدونن بیشتر در مورد اون ساز. یکم شبیه تنبور اما تارهاش بیشتره. من حدوداً از 13-14 سالگی این ساز رو اجرا میکنیم با استادمون. داداشم هستن استاد احمد حمیدی. اسمش گوپوس هست، مخصوص مال عاشقای آذربایجانه. یعنی این ساز رو فقط مخصوص مال آذربایجان هست. در تمام گروه ها میشه با همدیگه اجرا کرد. استاد شما گروهی هم که تشکیل دادین بیشتر از بانوان هستن. شما چجوری تونستین همه خانوم دور هم جمع کنین؟ از اقوام هستن، از دوستان هستن، هنرمندان بسیار قابل. ولی این خانوما بیشتر تو آموزشگاه ما هستن. بعد خانم خودم سرگروه هستن، ایشون داره فعالیت میکنه. بقیه هم که از غریبه ها هستن ولی خب بهترین صداها رو دارن. من ازشون گروه پارلا هستن اسمش. من ازشون تشکر و قدردانی میکنم. چقدر عالی. شما اجراهای خارج از کشور هم داشتین و جوایزی هم بردین. از جایزتون یکم بیشتر برامون بگین. بله کشورهای ترکیه اجرا کردیم، آذربایجان اجرا کردیم، کشور روسیه اجرا کردیم و از دانشگاه‌های ترکیه من دیپلمو گرفتم. از کشور خودمون که فکر کنم تا 40 سال حتی احتمال داره که اینجا خانم‌ها نتونستن برن اونجا اجرا بکنن. ما به طور گروهی رفتیم تو جام جم به برنامه زنده اجرا کردیم با همون گروه پارلا. اگر دوست دارین با مخاطبای ما به زبان زیباتونم یک خداحافظی بکنین و اجراتون رو لطفا معرفی کنین. من teşekkür ederim hürmetli xalqımızdan, Azərbaycan xalqından, keşverimizdən, bütün İran xalqından və Şadi xanımdan, Ağa Sinay əzizdən, minnətdarım hər bir kəsdən. Burada da bir qorez verirəm. Urmiya dərgahçasının müşkülü dünya qədərdir. Vətənin aşağı yuxarısı yoxdur. Urmiya dərgahçası böyük müşkülü var.
O da vətənin milli bir işdir. Hətmən gərək məsullarla dünyadan köməklik olsun. Bu Urmiya dəryasəsinə fikir olsun. Mən təşəkkürü qədirdanlıq edirəm. Mən aşığam, saz atamdır, söz anam. Saz sinəmdə, söz dilimdə nişanam. Təpədən dırnağa Azərbaycanam. Fəxr edirəm Azərbaycan oğluyam. خیلی ممنون. به افتخار استاد عارف حمیدی. از شما ممنونم. قربونتون. از این مهمونا بیشتر بیار دیگه. از بله استاد عارف حمیدی و گروهش. هم ما با هنرمندان خوب حالا دیگه شما نمیخواین ماسکو برداری؟ بابا من یه هفته من دورتر دارم میرم. یه هفته دیگه مونده این فصل رو تموم کنیم. بذارید من این اپیزود آخر فصلم سالم بزنم. بردار میخوام برم مسابقه اجرا کنم دیگه میرم. لطفاً نداریم بردار. اینجوری شد؟ بفرمایید. شما درار منم برم مسابقه رو. شما بفرمایید مسابقه رو اجرا بفرمایید. چشم بنده. مرسی از همگی، خیلی ممنون، خوش اومدید به یک جعبه شانس دیگه. دوست عزیز این هفته منتظره، دیگه معطلت نمی‌کنیم. بفرمایید عزیزم خودتون رو معرفی کنین. سلام جان، خوب هستین؟ خسته نباشین. قربونت برم عزیزم. سلام خدمت سینا جان و گروه خوب موسیقی. من پروین هستم از اصفهان. به پروین جان خیلی خوش اومدی. مرسی. بچه‌هام سلام میکنن. البته سیامک نیستش، دوستمون نمیتونه سلام بکنه، ولی داوود به جاش شما سلام. نوی جان شما سلام. قربونه. پروین جان بگو ببینم چیکار میکنی؟ اگه ببری چیکار میکنی؟ چون خیلی دیدم نقشه ها داشتی، با صحبت میکردم. نقشه های زیادی داشتی. راستش بگم بهتون؟ بگو. راستش بگم هفته‌ای بدهی دارم، خواستم نه راستش بگم بدهی دارم، میخوام بدم. بدهی داری 7 تومن؟ بله. خب امیدوارم ببری و بتونی بدهی تو پرداخت بکنی. الان بگو ببینم فکر می‌کنی 7 میلیون پشت کدوم از این شماره ها قایم شده؟ والا به نیت عدد 7. جعبه شماره 7. جعبه شماره 7 رو انتخاب می‌کنی به نیت عدد 7. خب اگر که جعبه امیدوارم خوش، اصلا کلا عدد 7 عدد شانس دیگه، میدونی که برای 7 رو نگه می‌داریم و با این آهنگ جازم که من اصلا تقریبا دارم به خواب میرم، ولی خب خیلی آرامش بخشه. امیدوارم که تو بتونی 3 تا جعبه دیگه پشت سر هم تون انتخاب بکنی و کمترین مبالغ توی این 3 جعبه‌ای باشه که انتخاب میکنی. اولیشو بگو عزیزم.
اولی شماره 5. شماره 5. خب ببینیم پشت شماره 5 چه مبلغی. امیدوارم که یکی از مبالغ پایین تر باشه پروین جان که بتونی شما 30,000 تا. آفرین، به افتخارش با دستید. مرسی. اصلا خوابن امروز. خوابن به خدا. پروین جان یکی دیگه شاید کمک کنید. من چه میدونم اون پشت چیه. قربونت برم. برو براش. شانست خوبه. میدونم ببین اولی 30,000 تا بوده، یعنی شانست خوبه. میدونم خوش شانسی. برو بعدیش. جعبه شماره 1. شماره 1. خب شماره 1 هم برای 3 میلیون رفت. ایوان. داوود تو کمک میکنی؟ بگی چه شماره؟ خیلی سرش شلوغه نمیتونه. خب خودت انتخاب میکنی؟ یا من یه چیزی بگم همینجوری؟ شما بگو. 3. من میگم 3. من میگم 3. خیلی خوب. 3 رو باز کنیم برای پروین جان. ای داد بیداد. این شانس من بوده. اصلا سیامک نیست، خرابه. خرابه. ای بابا. 7 تومن بود؟ آره 7 تومن رفت. 7 تومن رفت. ای بابا. خب خیالیتون قرار بود کمک کنید یا؟ کمکم این بود. اون بهتر که من کمک نکنم عزیزم. فکر کنم بهتر خودت راه ادامه بدی. یه سوال اطلاعات عمومی هم آخرش داریم که بهت یه شانس میدیم. حالا بگو ببینم دوست داری که یه پیشنهاد بهت بدیم؟ دوست داری بفروشی جعبت رو برای 250,000 تومان؟ نه 250 تومان که نه. خب ببین 70,000 100,000 300,000 700,000 و 1 میلیون مونده و 1000 تومان ناقابل. 4 تا جعبه دیگه هم انتخاب کن. عدد 1. عدد 1. یک که رفت. یک که 3 میلیون توش بود و باز کردی. ببخشید 2. من جعبه درست ندیدم. خیلی خوب. 2 خواهش میکنم. 2 رو برای پروین جان باز کنیم ببینیم. امیدوارم که واقعا دیگه این دفعه یک مبلغ کم توش باشه. خب 1 میلیون هم رفت. ای بابا. چیکار کردی؟ امروز صبحونه خوردی؟ من خب بیمارستان بودم، گفتم شوهرم عمل داشتم. من ساعت 1 من 2 شب هست من اصلا نخوابیدم. من واقعا متاسفم. امیدوارم شوهرت حالش خوب باشه. ممنون، زنده باشین. به زودی کاملا بهبود پیدا کنه. لطفاً یه جعبه دیگه انتخاب کن به شانس شوهرت که تازه برگشته از بیمارستان. عدد 8. عدد 8. خب 8 رو باز میکنیم. پروین جان 70,000 تا. آفرین، به افتخارش 70,000 تا رو باز کردی. یه جعبه دیگه سریعتر. جعبه تا من نرقصیدم. 4 هم خوبه. 4 رو میخوای برات باز کنیم؟ مطمئن بریم برای 4. امیدوارم که حداقل 700 نباشه. آره منم همینطور عزیزم. 4 رو برات باز میکنیم. این امروز کامپیوترهای ما اینو چرا خوابشون گرفته مثل من. بکنم تقصیر این آهنگ است. هممون خوابمون گرفته پروین. ای بابا. 700,000 تا. 700,000 تا هم رفت. خب یکی دیگه اشکال نداره. یه جعبه دیگه. فکر کنم پشت جعبه شماره 7 فکر کنم 1000 تومانه باشه. که من انتخاب کردم. امیدوارم که نباشه. یکی دیگه هم انتخاب کن. کدوم میخوای باز کنی؟ 6 یا 9؟ گوشواره منم افتاد. اصلا همه چی امروز به باد رفت. کامپیوترها، گوشواره. شانس ما دیگه. شماره 6. شماره 6. خب 6 رو باز کنیم. دیدی هورا، به افتخارش. خب حالا یه پیشنهاد بهت بدیم. دوست داری عوض کنی جعبه هاتو یا آیا حاضری به ما بفروشی جعبت رو به مبلغ 150,000 تومان؟ نه 2 تومان ازم بخرم. 2 تومان ازت بخرم؟ چشم. خیلی زرنگ تو به خدا. بگو ببینم چیکار کنیم؟ عوض کنیم؟ میفروشی 150,000 تومان یا ادامه بدیم؟ دوست داری نگه داری؟ نه ادامه بدیم. دیگه بذار بمونه دیگه. بله. خیلی خب پس 9 رو برات اول باز میکنیم ببینیم پشت جعبه شماره 9 چی هست.
300,000 تا. خب برنده 300,000 تا شدی. برنده 300,000 شدی، به افتخارش. ممنون. خب یه سوال اطلاعات عمومی ازت میپرسم. خب اگر درست جواب بدی مبلغ بعد از 300,000 تا که 700,000 تا بهت میدم. خوبه؟ ممنون. بله. خب خیلی آماده. کدوم پرنده است که آسونه. کدوم پرنده است که اسمشو اگه برعکس کنی اسم یه پرنده دیگه میشه؟ خب یه لحظه یه فکر بکنم. میشمرم دیگه، خیلی نباید طول بدی. یه پرنده که اسمشو اگه برعکس کنی یه پرنده دیگه میشه. 5 4 3 یه دقیقه صبر کنید. من این 2 زاغ آز که برعکس کنیم میشه زاغ. آفرین، به افتخارش. ممنون. تشکر. خیلی ممنون پروی جان که شرکت کردی. ممنون از شما. دست شما در نکنه. برم نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت میگن. شما هم اگر دوست داشتین در جعبه شانس شرکت کنین حتما روز یکشنبه ها در لینکی که میذارم توی استوری ثبت نام کنین. در ادامه برنامه با ما باشین. ممنون. خب شادی خانم، شما که انقدر مدعی من چه مدعی؟ نه یه بخشی از ادعاهاشو داری دیگه، یه بخش کوچ. تو میدونی خواننده کلاسیکال یعنی چی؟ اصلا خواننده کلاسیکال خواننده‌ایه که نمیدونی دیگه. ببین نمیدونی. نه نمیدونم. راست نمیدونی. خواننده کلاسیکال با خواننده اپرا خیلی فرق میکنه شادی جون. اینا درسایی که من خودم توی 20 دقیقه گذشته یاد گرفتم. خیلی فرق و اینا خیلی متفاوته. امشب یکی بیاد که توضیح بده. ما یه خواننده کار درست کلاسیکال دعوت کردیم. در شب باران آتش بر دل می‌نشاند، گلی از گل هر نفس ما را به آغوش هم می‌کشاند. الناز عابدینی. خیلی خوش اومدی. خیلی ممنون. مرسی از دعوتتون. قربونت برم. من خیلی محبت کردی اومدی. شما رو نمیبینم که. یه خورده عقب‌تر بشینی. الان همه رو در رادار داری. عالی شد. قشنگ با خیال راحت. چه خبر؟ سلامتی. شما چه خبر؟ کاروبار؟ همه چی عالی. همه چی رو برا؟ خدا الان این حرفایی که من زدم و شنیدی دیگه، درست بود؟ خواننده اپرا با خواننده کلاسیکال فرق میکنه یا نمیکنه؟ قطعاً فرق داره. چه فرقی میکنه؟ اپرا خب استیج، تئاتر، لباس، دکور، بعد کلاسیکال. البته تکنیکاشون یکیه، یعنی خواننده کلاسیک با خواننده اپرا یه تکنیک رو اجرا میکنن موقع خوندن، ولی اجرای صحنه هاشون متفاوته. یعنی خواننده کلاسیک یعنی در واقع استیج متفاوته. استیج متفاوته و خواننده اپرا 4 ساعت بعد روی استیج نان استاپ مثل بازیگر تئاتر بازی کنه، ولی خواننده کلاسیک وای میسته مثلا یه قطعه یه دقیقه 2 دقیقه اجرا میکنه، یا مثلا پارت های کوتاه. مثلا ما به عنوان خواننده میتونیم اپرت اجرا کنیم، یعنی یه پارت کوچیکی از اپرا، ولی خواننده اپرا دیگه استیج و صحنه و بازیه و خیلی. اون کارو تجربه کردی اصلا هیچ وقت؟ نه هنوز. دوست داری انجام بدی؟ بعدم نمیاد. بعدت نمیاد یا دوست داری؟ چون بعدم نمیاد چون که فیلد کاری من کلاسیکا رو بیشتر دوست دارم تا اپرا. چرا؟ با اپرا کاری ندارم اصلا. کلا چرا این فیلد رو بیشتر دوست داری نسبت به بقیه کارا؟ کلاسیکا به خاطر اینکه فکر می‌کنم راحت‌تر میتونم یکم فری ترم توش. میدونی چی میگم؟ اون فقط یه پکیج کامله. یعنی شما با آدمای دیگه باید بازی کنین، باید عکس کنین، بعد الان داری راجع به اپرا حرف می‌زنی. بله. من سبکای دیگه موسیقی رو مد نظرم بود. چرا از بین تمامی سبکای موسیقی مثلا کلاسیکال برای تو؟ کلاسیکال خب به خاطر اینکه من از 15 سالگی اصلا کلا شروع کردم بیسم رو کلاسیکال چیدم، یعنی آواز کلاسیک یاد گرفتم، صدا سازی، تکنیکاش و حتی پیانو رو هم کلاسیک یاد گرفتم. بعد یواش یواش که دیگه بزرگتر شدم یکم صدام جا افتاده تر شد، چون 15 سالگی آره دیگه سن بلوغه، شما یه شکست
بلوغی تو صداتون هست، تغییر میکنه بعد از یه سنی، صدا یکم بمتر میشه، جافته‌تر میشه و خب احساس کردم که دوست دارم یه سبکای دیگه رو هم امتحان کنم مثل پاپ، جاز و خب تا حالا توش احساس کردم که خوب بوده، یعنی نشسته تو این سبکه. از شوق بهار بلبل پریش برزد شهجهی سوی خویش گفت عشق مکن یک دم غمزه مکن زان لب جام میم ده گفت عشق مکن یک دم غمزه مکن زان یعنی اینقدرم تو وایرال شدی و ما دیدیم ویدیوها تو، من نمیگفتم خدایا این کیه، بعد آخر صف فهمیدم که خانم الناز عابدینی مهاجرت کرده و این ویدیوها بعضیش تو ایران درست شد. تو ایران تا کجا رسیدی و بعد چرا مهاجرت کردی؟ من ایران یکم فعالیتم خیلی شواف نبود، چون خیلی سال پیش بود، تقریبا میشه الان 18 ساله که دارم کلا آواز رو دنبال میکنم به صورت حرفه‌ای، ولی توی ایران خب به خاطر بسته بودن فضا شما اصلا خانم‌ها که نمیتونن، من میدونم از هنرمندایی که به عنوان بک وکال میخوندن توی کنسرت‌های مختلف، من میدونم که صداشون رو میبستن. دقیقاً این کار با ما میکردن. من میدونم در جریانم که چون بارها گفتم، حالا سارا ناینی رو خیلی از دوستان میشناسن، یکی از هنرمندای خیلی خوب، حالا امیدوارم که به زودی هم مهمون برنامه باشه. همیشه بک وکال کنسرت‌های بزرگ علیرضا عصار و گروه‌های دیگه بود. مثلا شب اول کنسرت میرفتی صدای سارا بود، شب سوم میرفتی میدیدی داره میخونه ولی صداش نیست. دقیقاً. و این اتفاق واسه شما افتاد؟ بله، ما کلا همیشه همین بود، یعنی دعا می‌کردیم که امروز صدای ما تو استیج شنیده بشه لطفاً. خب برای چی می آوردن وقتی نمی‌خواستن صدا شنیده بشه؟ خیلی سوال جالبیه، برای چی اصلا مجوز میدادن که بعد بیان رو استیج کنسل کنن؟ آره خب هم از اول بگی نمیشه دیگه. چیزی که هیچ وقت هیچ کس نفهمیدیم چی شد که این اتفاق میفته، یعنی به شما مجوز میدن میرین رو استیج بعد میان برنامه تازه سولو هم نه، حالا ما سولو هم که تازه نداریم، یعنی حالا ما بک وکالیم، نوازنده ها همه با پوشش درست، حالا عکس و فیلم ها هست، ما هد بعد بزنیم و بعد خب ما یه ذره جوون بودیم مثلا قدیمی ها، یه ذره به قول معروف چی میگن قرتی بودیم و اینا، لاک قرمز و کفش بدون جوراب و اینا. بعد چون خب گروه کور زیر نظر وزارت ارشاد دیگه مال تالار وحدت، بعد هی از اونجا آلارم میدن خانم‌ها جوراباتون می‌کنین لاک نزنید فلان، این داستانا رو داشتیم. هیچ وقت بجز حالا ارشاد، چون میدونی که ما توی رشته‌های مختلف، کارهای مختلف، یه سری پیشکسوت داریم، یه سری تازه وارد. بله. مثلا توی رشته‌های مختلف فرق، مثلا تو دوبله تازه وارد و به سیخ میکشن، یعنی مثلا یارو وارد میشه بهتره که وارد نشه. 4 بار از ما تست گرفت ارکستر سمفونیک، 4 بار. خود پیشکسوت‌ها رو دارم میگم، مثلا پیشکسوت‌ها نمیگفتن خانم مثلا چرا لاک قرمز میزنی، این شأن و منزلت گروه ارکستر میبره زیر سوال. خیلی الان شاید ممکنه برنامه رو ببینن ولی خیلی از حضور ما اونجا راضی نبودن، خب به خاطر اینکه صداها جوان‌تر بود، تکنیک‌ها جدیدتر بود، خب چهره‌ها یکم بالاخره دیگه تاثیر میذاره دیگه. خب بعد ماها رو مثلا برای اجرای خصوصی دعوت میکردن، اینا خیلی خوششون نمیومد. برای همین مثلا میخوام ببینم زیرابزنی بود مثلا بود. زیرابزنی بود، بعد حالا کلمه زیرابزنی بگو اشکال نداره، اتفاقا زیرابزنی بوده، هیچ دیگه نه، با کلمه دیگه نگم، همون زیرابزنی بوده. خیلی هم ولی خب ما دیگه چون باید زندگیه، یعنی باید جنگید، سخت بود، خیلی سخت. من بعضی وقتا میومدم از تالار وحدت، همیشه اینو تعریف میکنم، گریه میکردم تا خونه میرسیدم، گفتم من دیگه این کارو انجام نمیدم، یعنی دیگه نمیرم، اینقدر فشار روحی روانی بالا بود. ولی خب دیگه وقتی چیزی آدم دوست داره باید بره. بعد کی از ایران تصمیم گرفتی بیای بیرون و این تصمیم رو چجوری گرفتی؟ چون به هر حال وقتی که تو درگیر یک پروژه و یک کار و یک سازمان و یک جایی هستی که یه سری افراد با تو در ارتباطن کار میکنی، به این راحتی نیست که بگی خب من دیگه الان تصمیم گرفتم برم. یه تصمیم خیلی بزرگه، میخوام ببینم چه جوری به این مرحله رسیدی. منو تقریبا راهی کردن، یعنی گفتم برو. چی کار کرده بودی که این کارو کردن باهات؟ برو اینجا نه اونجا نیست. به خاطر محدودیت‌ها، به خاطر شیطونیات. نه به خدا، نه شیطون نبودم. میخوام ببینم کاری کرده بودی، آهنگی خونده بودی، آهنگی اومده بود بیرون زیرزمینی مثلا؟ نه زیرزمینی نبود، یه دونه آهنگ اتفاقا از
5 رباعی خیام بود. اتفاقا خیلی کار کلاسیک و خیلی هم تازه روزمینی بوده. تازه روزمینی بوده، زیر زمین هم نبوده. زیر زمینی اصلا من هیچ وقت کار نکردم، ولی چون سولو بود ما جرئت نکردیم پخشش کنیم، یعنی مونده بود تو آرشیو. بعد که من اومدم از ایران بیرون ما تازه گذاشتیمش تو یوتیوب. دلیلی که اومدم بیرون به خاطر اینکه من خب توی دانشگاه آواز کلاسیک میخوندم. شانسی که ما آوردیم دقیقاً سالش یادم نمیاد، ولی 3 سال دانشگاه علمی کاربردی آواز جهانی رو برای خانم ها داشت. دقیقاً منم خوردم تو اون تایمی که برای دانشگاه میخواستم شرکت بکنم. خب بعد دیگه بعداً برش داشتن؟ بله 3 سال فقط فرصت داشتیم ازش استفاده کنیم. بعد تمام شد دیگه. ولی اومدیم برای تا لیسانس، نه تا فوق دیپلم بود، اومدیم برای لیسانس بخونیم. گفتن که آقای دوره انتخابات آقای احمدی نژاد بود، گفتن که آقای احمدی نژاد گفتن که بعد این رشته ها حذف شه از دانشگاه. بعد دانشگاه شروع کردن تفکیک کردن، ورودی خانم ها، ورودی آقایون و اینها. اصلا دانشگاه موسیقی تبدیل شده بود معلوم به چی نمیدونم. آقای احمدی نژاد فرمودن که نباشه. بعدا نگید، یادتون نره اینا که الان احیانا تبدیل شدن به مبارز، اینا خاطرتون باشه این اتفاقایی که افتاد. فکر نکنیم مثلا. بعد دیگه ما مجبور شدیم که خب مدرک که نمیتونیم بگیریم، یواش یواش هم تالار وحدت گروه کورش داشت دیگه کنسل میشد چون بودجه نمیدادن. خب ما مثلا مجانی میرفتیم اجرا میکردیم بعضی وقتا. بعد خب حالا من دخترم توی خانواده ایرانی میتونه پدر هندل کنه، ولی بقیه که خانواده دارن بچه دارن خیلی اصلا خیلی شرایط بعدی بود. یه سر بریم اتاق فرمان برمیگردیم، در خدمتشون خواهیم بود. همچنان در خدمت الناز عزیز هستیم. چند تا خواهر و برادرین تو خانواده؟ ما 4 تا بچه‌ایم، 2 تا پسر، 2 تا دختر دیگه، یعنی خواهر دارم 2 تا برادر. خب با همه روابطت خوبه؟ با همه روابطم خوب. خوب به نظر نمیاد یه جوری گفتی. نه خدا بپرسین ازش. بگیم تلفن چک کنیم باهاشون ببینیم همه روابطشون خوب. خوبم که یعنی کارهای موسیقی آخرم رو مثلا با برادرم انجام میدم، ویدیوهاشون انجام میدم. اعضای خانواده‌ام توی کار موسیقی فعالیت دارن؟ نه فقط من هستم، ولی برادر دومم ایشون کار تدوین و عالی. بله کار فیلم. هیچ کدوم هم پدر مادر هیچ کدوم در زمینه هنر فعالیت نکرده بودن؟ فقط صداهای خوبی دارم، ولی هیچ وقت نه به طور مثلا بخوان استفاده نکردن از صداش. نه. ایام کرونا چه کردی؟ خیلی کارا برای من. آره برای من جزو اولین آدمایی هستی که خیلی کار کرده تو کرونا. همین میگن خیلی جاش گرم بوده. نه اصلا اونجوری هم نبود، خیلی اتفاقات بعد و خوب افتاد با هم، ولی اینقدر اتفاقات خوب زیاد بود که اصلا اتفاقات بعدش راستش یادم نمیاد. خیلی دوست ندارم بهشون فکر کنم. بهترم هست. گذشته دیگه. دقیقاً. برای زمان کرونا دقیقاً من اتفاقاتی که افتاد قبل از اینکه کرونا بشه، خب یه سری پلان داشتم که موو کنم نیویورک، از ویرجینیا موو کنم نیویورک و شروع کنم اونجا برم دانشگاه و یعنی فوکوسم بذارم که آکادمیکی بتونم مدرکمو بگیرم و دیگه بتونم متروپولیتن اپلا برم، یعنی یه جورایی برم تو اون مسیر. متروپولیتن؟ آره دیگه، یعنی گفتم از اونجا جذب می‌کنم، من برای این اومدم بیرون، باید برم. بعد دیگه همه چی رو هماهنگ کردیم که کرونا شد. بعد اون موقع من توی یه دونه دفتر اینشورنس آفیس کار می‌کردم، دفتر بیمه. من اونجا اسیستان بودم اینا. بعد گفتم اوکی دیگه من خسته شدم، واقعا دیگه نمیتونم بکشم دوباره بخوام از صفر شروع کنم و اینا، و اینکه خب دیگه آمریکا همش همینه، یا باید بری نیویورک یا اینکه توی بندهای کوچیک کار کنی. و خب خیلی هم کلاسیکا، موسیقی کلاسیک خیلی توی شهرهای مختلف طرف من جز نیویورک و شهر بزرگ. بعد شده که کارمونم از دست دادیم، اینشورنس هم از دست دادیم. بله خاطر کرونا. مطمئنی داری اون اولش رو میخوای یه بار دیگه بده کرونا مطمئنی خوب بوده؟ گفتی خوب بوده، خدا خوب بود. حالا صبر کنیم. بعد بذار اشکاشو پاک کنی، دستمال بدم.
انقدر خوب بوده که آره کارم از دست دادم. و اینکه قبل از اینکه البته این اتفاقات بیفته، من زمانی که مهاجرت کردم به آمریکا خیلی تلاش کردم که بتونم برم توی جاهای مختلف و که سمفونیک‌های مختلف. متاسفانه چیزی که توی آمریکا هم هست، حالا نمیدونم کشورهای دیگه هست، دنبال تایتل میگردن. اینکه خواننده مثلا از کشور حالا ما میگیم آمریکا به عنوان مثال از نیویورک اومده باشه، یعنی تایتل نیویورک داشته باشه، اونجا تحصیل کرده باشه، یا مثلا عنوان خیلی مهمه دیگه. دقیقاً. برای همین من هر جا که میرفتم آدینس مثلا میرفتم تست میدادم، من گفتم صدای خیلی خوب و حجیمی داری، ولی خب کی هستی؟ آفرین. از کجا اومدی؟ از کجا اومدی؟ و اینکه ما اگر کنسرت بذاریم سولیستایی که دعوت میکنیم از نیویورک، به خاطر که مردم به خاطر تایتل پول میدن که تیکت بخرن. یعنی میدونیم کوالیتی شما رو، ولی چون اون تایتل نیویورک رو نداریم متاسفانه نمیتونیم به عنوان سولو ازتون استفاده کنیم. میتونیم تو کور باشی. بعد خب کورمون هم که خیلی بیسیکه، میخوای باشی یا اینکه ما چیکار میتونیم برات بکنیم. و خب من نمیرفتم دیگه توی گروه کور. خلاصه که اون تلاشم بیفایده بود و بعد دیگه با یه موبایل خیلی کوچیک، یه هدست و یه اپلیکیشن خیلی ساده که موسیقی بک وکال پخش میشد و تکست خیلی ساده میرفت، یه ویدیو خیلی کوچیک هم از شما میگرفت، شروع کردم برای خودم آهنگای خیلی ساده خوندن. وقتی کارم از دست دادم، خب نیویورک هم بسته شد، اینجا بسته، اونجا بسته، من موندم و دوباره یه موبایل خب و یه آدم بیکار وقت زیاد و خب وقت دارم که شروع کنم آواز خوندن. بعد یه دونه میکروفون گرفتم قسطی از کریدیت کارت، یه میکروفون گرفتم و اینا شروع کردم یه حالت هوم استودیو کوچیک، یه لپتاپ گرفتم، یه میکروفون گرفتم، یه پایه که یکم از اون موبایل مثلا همه این داستانایی که داری میگی مال 2 سال پیشه. اینا دقیقاً تو کرونا اتفاق افتاد. بعد دیگه این اپلیکیشن یکم حرکت کرد به سمت حرفه‌ای‌تر شدن، یعنی برای من که بعد با همکاری مختلف، خب یه نفر مثلا یه جای دیگه بود موسیقیشو میزد، برای من میفرستاد، من رو میخوندم، لینک میکردیم که همون سارگلینی که شما شنیدین با یکی از نوازنده‌های خوب، ایشون توی آمریکا هستن، آناهیتا عزیز، ایشون پیانوشو زدن، منم خوندم، بعد رو هم سینک کردیم و که آره، یعنی فعالیت به این صورت رفت جلو. و میگم بعضی وقتا این سری پلانا برای خودشون دارن، ولی مسیر یه جای دیگه میره که باید آدم باشه. و اینا خیلی من فیدبک های مثبت میگرفتم که خانوما میگفتن وقتی ما صدای شما رو میشنویم احساس میکنیم که ما هم میتونیم بخونیم. یعنی و باور کنید من شاگردایی دارم که الان نزدیک 2 سال دارم با من کار میکنن و فقط برای خودشون میخونن، یعنی یه جایی برن. کلاس آواز رو انداختی؟ بله. یه کلاس آواز رو انداختی؟ من آکادمیم رو توی دوران کرونا ثبت کردم. جلوه ها دارد آن روی زیبا نظری سوی ما دارد، ای شکوفه خنده تو جلوه ها دارد آن روی زیبا نظری سوی ما دارد. همین ویدیوهای کوچولو باعث شد خب پخش شده بود تو سوشال مدیا و اینها. و بعد من تلفن داشتم از سان فرانسیسکو که دعوتم کردم برای کنسرت لتر سینک برای 2021 دعوتم کردن که برم جزو یکی از خواننده‌هایی باشم که اینا هر سال 10 تا خواننده دعوت میکنن. من یکی از اون خواننده بودم که اتفاقا سارای عزیزم ناینی هم اونجا بود، افتخار همکاری باهاشون رو داشتیم و خیلی خواننده دیگه، جزمین و کسای دیگه. بعد اون اولین کنسرت من بود بعد از 8 سال دوری از استیج. چه حس عالی داشتی؟ خیلی حس عجیبی بود، یعنی باور کنیم الان وقتی تعریف میکنم خودم یه جوری میشم. وقتی دوباره برگشتم رون استیج، وقتی دوباره احساس کردم که من متعلق به اینجا و تونستم این مسیر خیلی سخت رو بگذرونم، خیلی حس خوبی بود. و بعد درستم گفتم بگم همه رو و بعد کنسرت بود. بعدش خب اتفاق خیلی خوبی که افتاد، من با یه آقای خیلی مشخص آشنا شدم، نامزد کردیم. خیلی لطف کردی.
خیلی لطف کردی و خیلی حال کردیم، ولی نمیتونی به همین راحتی اینجا بری. باش. بعد اینجا واسه ما اجرا بکنیم اون صدای زیبات رو به گوش هم وطنامون، شنوندهامون، بینندگانمون برسیم. اینجوری نیست، به این راحتی ها نمیشه رفت از اینجا. همراه ما باشید. مرسی. کلی حال کردیم. خدمتتون عرض بکنم دوستان به پایان برنامه رسیدیم. اگه میخواین برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. ویدیوهای پشت صحنه و ویدیوهای دیگه‌ای که تو برنامه و جای دیگه نمیبینین، حتی توی مثلا شبکه‌های اجتماعی دیگه، تو یوتیوب چنل من هست، اینم آدرسش.
پست مربوط به برنامه رو شادی خانم و بنده توی پیجمون میذاریم و شما میتونید نظرتون رو اون زیر بفرمایید. بله. نظرتون بفرمایید. بفرمایید. لطفاً. مرغوب.